وقتی حکام ظالم باشند، وقتی اکابر القوم مجرمین باشند، وقتی اغنیا و ثروتمندان مترفین باشند، خوشگذران باشند، وقتی توده ملت دچار غفلت و از خدا بیخبری باشیم، دیگر چیزی برای انسان، برای امت اسلامی به نام نصرت، به نام عزت، به نام اقتدار، به نام سربلندی باقی نمیماند. اگر بخواهیم اون مجد و عظمت گذشته خودمون را به دست آوریم، در دسترس ماست ولی الان شده نایافتنی، در چند قدمی ماست ولی ما از اون فاصله داریم. چرا؟ چون ما به اون 4 تا اصل، به اون 4 تا سبب و علت اصلی عزت بی توجهیم. ما مسلمانان الان به علم بی توجهیم. روزگاری ما پرچمدار علم بودیم، امروز از نظر علمی اروپایی ها و شرق و حتی ژاپن و کره از ما جلو رفته. یک واقعیته. از نظر اخلاق عرض کردم مسلمانان تأثیرگذاریشون به برکت اخلاق گرانمایه بود. جوهره دین اخلاق عزیزان، که پیامبر میفرماید انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. جوهره دین اخلاقه. ما از اخلاق اسلامی فاصله داریم. چه ملتی الان میپذیره بیاد بگوید بفرمایید حکومت اسلامی تشکیل دادید عدالت وجود داره، حکومت اسلامی تشکیل دادید حقوق بشر رعایت شده، حکومت اسلامی به وجود آوردید نعمت فراوان شده، بی‌عدالتی از بین رفته، ما حاضریم زیر پرچم شما باشیم. تاریخ میگوید وقتی مسلمانان مشغول شدن در یک جبهه‌ای از اهل حمص جزیه میگرفتن. اهل حمص مسلمان ها مردم عادلی بودن، مردم با انصافی بودن. گفتن که اهل حمص ما دیگه نمیرسیم به شما برسیم، ما نمیتوانیم الان به شما برسیم، مشغولیم در یک جبهه‌ای، جزیه هاتون برمیگردونیم، شما آزادید، به هر حکومتی که میخواهید ملحق باشید. گفتن خیر. مسیحی ها و یهودی های حمص گفتن ما نمیپذیریم زیر حکومت دیگران و زیر پرچم غیر از شما باشیم، ما زیر پرچم مسلمان ها باقی میمانیم. ما قبلا ظلم میدیدیم، حالا عدالت. ما قبلا قتل و کشتار در بین ما رواج داشت، حالا امنیت، نعمت امنیت بزرگترین نعمته. ما احساس کردیم که وضعمون خیلی بهتر شده. خودشون آمدن گفتن شما کاری به حمص نداشته باشید، ما از شهر حمص دفاع میکنیم و در سور و در دروازه های شهر میایستیم که رومی ها دخالت نکنن. خودشون مسیحی و یهودی بودن و دفاع کردن به نفع مسلمان ها به خاطر اخلاق گرانمایه مسلمان ها. الان کدوم کشور پیشنهاد داده که ما حاضریم ملحق بشویم به این کشورهای اسلامی؟ چرا؟ چون ما از اخلاق اسلامی فاصله گرفته ایم. شعار اسلام خیلی آسونه دادن، شعار آسونه، عمل مهمه. اونها عمل مسلمانان دیدن، شیفته مسلمان ها شدن، مجذوب اخلاق خوب آنها شدن. الان اگر بحث حقوق بشره، کشورهای اسلامی زیر سؤاله بیش از جای دیگر. درسته که یک مقداری از این تبلیغات روی غرضه، اما ما می توانیم با عمل کرده خودمون همه بهانه ها را از اونها بگیریم. امت اسلامی می تواند، حکام اسلامی می توانند. برخوردهامون باید برخوردهای شایسته‌ای باشد. ما در بین خودمون، همسایه و همسایه، کشورهای اسلامی همسایه نسبت به همدیگر، در کجای دنیا این اختلاف و تضاد و تعارض و موضع گیری که بین کشورهای اسلامی همسایه وجود داره بین کشورهای دیگر چنین چیزی نیست. کشورهای اروپایی هم تکه تکه شدن ولی این چنین با هم تعارض ندارن که ما مسلمان ها و کشورهای اسلامی با هم تعارض دارن. در درون کشورهای اسلامی چی میگذرد؟ این حرکت های آدم کشی، اون حرکت های بیرحمانه‌ای که صورت میگیره، تعدیگری، خونریزی در کشورهای اسلامی، اینها نتیجه چیست؟ نتیجه اینه که ما از اخلاق اسلامی فاصله گرفتیم. اینی که از اسباب شکست ما برای برگشت به اون تاریخ درخشانمون باید به علم و تخصص اهمیت بدهیم، به اخلاق گرانمایه اهمیت بدهیم،
نکته سوم، وحدت خودمون را حفظ بکنیم، همبستگی داشته باشیم. هر جامعه‌ای که میخواهد موفق باشه، پیروز باشه، رحمت الهی شامل حال او و نصیب او باشد، باید از اختلاف، چند دستگی، تعارض پرهیز داشته باشد. امروز بین مذاهب اسلامی اختلاف و چند دستگی به حدی است که هر کدام میخواهد دیگری از بین برود. در نوشته هامون، در گفته هامون، در توزیع مناصب، در وظایف، در بکارگیری نیروها، گویی که ما با یک نامحرم سر کار داریم، با یک بیگانه ناآشنا سر کار داریم. نسبت به هم سوء ظن، نسبت به هم بداندیشی، نسبت به هم دیگر انواع مکرها و حیله ها و نیرنگ ها و خدعاها به کار میگیریم. این شده است جبهه داخلی ما در بین خودمون. از چشم خدا افتادیم و از چشم خدا که افتادیم، از چشم خلق خدا هم افتادیم. قانون الهی است.